آشر برای ماشینم به هم تبریک نمیگی؟ مبارک بشه. اینطوری تبریک میگی؟ نمیگفتی که بهتر بود. ببینم یکم وقت داری؟ چرا؟ چی شده؟ میشه جنیدو برسونی دفتر و ماشینو برگردونی؟ پس چرا خودت نرسوندیشان؟ نمیتونستم، ماشین جدیده، اگه یه جایی بزنم چی؟ پس واسه برگشتن میخوای چی کار کنی؟ جنید خودش با آژانس برمیگرده. پس بگو ماشینو خودش برداره و بعدش هم بیاد دنبالت. نه اشر، نمیتونم این کارو بکنم چون بابام اجازه نداده. بابام گفته اگه ماشین به جنید بدم دیگه اجازه ندارم برش دارم، یا اینکه باید حتما کنارش بشینم. عجیبه. چی؟ اگه بابات باهاش مشکل داره پس چرا تو خونش گذاشته ها؟ به خاطر اینکه مامانم بهش گفته بی خیالی نیاز به فکر کردن نداره. کار مامانم همینه که بابا رو راضی کنه. اشر، بی خودی داری وقت تلف میکنی وگرنه تا الان برگشته بودی. برسونش لطفاً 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 لطفاً. باشه قبوله. زویا رو از کی میشناسی؟ چه؟ زویا رو از کی میشناسی؟ 6 ماهی میشه. میتونی ادعا کنی که اونو خوب میشناسی؟ آره. تا حالا باهات شرط بسته؟ چه شرطی؟ هرچی. مثلا اینکه ببینم کی اول نوشیدنی رو تموم میکنه، یا کی اول به اون درخت میرسه، یا کی چشاشو میدزده، یا تو بازی کی برنده میشه، یا کی اول میشه و غیره و غیره. همیشه اون میبره، حتی امروز. میخوای بدونی چه شرطی؟ نه، علاقه ای ندارم. بیخیال، شرط به تو ربط داشت. زویا میگفت که میتونه تو رو راضی کنه منو برسونی، ولی من گفتم این کارو نمی کنیم. اون واقعا تونست. اون خیلی باهوشه. بازم شرطو برد. باهات حرف دارم. بگو. اینجا نه. چی کار میکنی؟ تو چی فکر کردی ها؟ که چی؟ ها؟ من وسیله بازی هم؟ دم دستی هم؟ برات شوخی هم؟ که روم شرط میبندی، این چه کاریه؟ اشر، حرف منو. نمیخوام حرفتو بشنوم. میخوای حرف بزنی؟ برو با اون پسر دارید حرف بزن. جنید، برو با اون حرف بزن. دیگه حق نداری با من حرف بزنی هیچ وقت. از امروز دیگه با حرف نمیزنم. Rajna, Satna, Beliya.